سلام، امیدوارم که حالتون خوب باشه. تو این ویدیو میخوام در ارتباط با یکی از مراحل آماده سازی سالن پرورش مرغ گوشتی که توی دوره های آموزشی خودمون بارها در موردش صحبت کردیم براتون ویدیو بذارم، یه سری اطلاعاتی بدم خدمتون. مرحله آهک پاشی یا تولید شیر آهک یا دوغاب آهک که یکی از مراحل ضدعفونی ما هستش و همونجور که شما میدونید آهک به عنوان یک ماده گندزدا و ماده هستش که شما میتونید برای مراحل آماده سازی استفاده بکنید، اما استفاده از آهک خشک به هیچ عنوان توجیه نداره. حتما باید آهک با 8 برابر وزن خودش یا 4 برابر حجم خودش با آب مخلوط بشه و شیر آهک یا دوغاب آهک ایجاد بشه. من مراحل رو که خدمتون توی ویدیو گذاشتم میخواستم باشون آشنا بشید. مطمئنن ویدئویی که براتون میذارم ویدئوی فوق حرفه‌ای نیست، اما خیلی به شما کمک میکنه که با مراحل آهک پاشی توی سالن که تقریبا به صورت نیمه سنتی انجام میشه آشنا بشید و یه سری اطلاعات هم خدمتون داشته باشم. در ارتباط با بحث ضدعفونی کننده ها و بنیان های ضدعفونی کننده ها ما توی دوره های آموزشی خیلی قشنگ توضیح دادیم، اما در مورد آهک باید بدونید که وقتی با آب مخلوط میشه چنین گرمایی رو تولید میکنه که بسیار سوزاننده هستش و حتما باید تجهیزات محافظت شخصی داشته باشه پرسنل شما و بسیار باید حرفه‌ای باشن. همچنین ظرفی که استفاده میکنید، میزان آبی که میگیرید، نحوه مخلوط کردنش کلن به راحتی انجام نمیشه و باید بدونید که اگر این در واقع شیر آهک یا همین دوغاب آهک در واقع روی دست یا روی پایین ها بریزه به شدت میسوزونه و مشکلات خودش رو داره. دوغاب آهک رو آماده میکنند و توی مراحل آماده سازی سالن ازش استفاده میکنند برای اینکه بخوان به عنوان یکی از مواد ضدعفونی کننده توی سیستمشون داشته باشن. باید بدونین که استفاده از آهک خشک توجیهی نداره و حتما باید آهک با درصدی که خدمتتون عرض کردم با آب مخلوط بشه. اینجا میبینید که در واقع پرسنل به این صورت دوغاب آهک رو روی کف سالن میپاشن و بعد دقت بکنیم که دیوارهای جانبی هم تا 1 متر باید پاشیده بشه و باید به شکلی باشه که دقیقا مثل این ماست یا مثل دوغ خیلی غلیظ باشه که روی زمین کاملا در واقع بچسبه و حالت روان نداشته باشه. خیلی حالت روان نداشته باشه، خیلی هم حالت بسته نداشته باشه. یه سری تکنیکایی هستش که در واقع خود آهکی هم که تولید میشه، اون جنس آهک و اون برندی از آهک که تولید میشه خودش هم خیلی مهمه برای این موضوع و باید حتما به اون هم دقت بکنید. خیلی جالب بود این ویدیو برای من، گفتم برای شما به اشتراک بگذارم، اما اطلاعات تکمیلی رو حتما باید توی دوره های آموزشی و توی در واقع تحقیقاتی که در مورد آهک انجام شده داشته باشید. باید بدونید که آهک خشک خاصیت ضدعفونی کنندگی نداره، باید حتما زنده بشه. وقتی زنده میشه pH اون به 11 تا 13 میرسه، چون آهک جزء ضدعفونی کننده های قلیایی هستش که باید دقت بکنید تا 72 ساعت اثرش باقی میمونه توی سالن و بعد از 72 ساعت اثرش به پایان میرسه و همچنین باید بدونید که pHش حدوداً به 7 میرسه بعد از 72 ساعت که اینجا دیگه بی اثر هستش، یا زمانی هستش که بعضیا آهک خشک استفاده میکنن و آهک خشک رو در واقع میپاشن روی زمین تا آب باران بهش بخوره و بخواد فعال بشه، که اصلا اینا تکنیک هایی هستش که هیچ گونه در واقع راهکار علمی براش نوشته نشده و فقط تکنیک های من درآوردیه. باید جوری استفاده بکنید که بتونید ازش به عنوان یک ضدعفونی کننده مناسب در واقع توی سیستمتون داشته باشید. خاصیت میکروب کشی خوبی داره، اما بسیار خورنده هستش. خانواده قلیه های آلکیل ها و هنگام استفاده ازش هم حتما تجهیزات محافظت شخصی خودتون رو باید رعایت بکنید. خب من دیگه همینجا میخوام در واقع صحبت خودم رو قطع بکنم و ادامه ویدیو رو هم شما ملاحظه بفرمایید. مراحل کاملا براتون گذاشتم، امیدوارم همیشه شاد و سلامت باشین. ما هم حمایت بکنین تا بتونیم ویدیوهایی که کاربردی هستش و به دردتون میخوره براتون بذاریم. فکر نکنم توی
در واقع اینترنت، من چیزی پیدا نکردم تو این مدتی که فعالیت دارم که ویدیوهایی گذاشته بشه در ارتباط با این موضوعات آماده سازی سالن. خیلی جاش خالیه، یعنی بهتره که در واقع از این ویدیوها گذاشته بشه توی شبکه‌های مجازی تا مردم عادی هم در موردش اطلاعات کسب بکنن. خیلی ممنون از توجهتون، امیدوارم همیشه شاد و سلامت و پیروز باشید. خدا نگهدار.